نفس ما سوخت یک رقم تا در اینجا بالا شدیم. قربان وطن که چی یک آب هوایی داره. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، مانده نباشین. به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدین. حالا باز شاید به فکر ازی باشین که ما در کدام قیل و نیل بالا شدیم. ما راستی هم که در قیل نیل بالا شدیم در یک تپه. هرچند که پیری و زایری است، بالا شدن در ایجاد در این سن سال که یک رقم میغم سر ما، در آینده چی خواد کردیم؟ وقتی که بریم به طرف میانه سالی، باز او طرفش به طرف کهن سالی و پیر شویم، پای افتاد شویم، بگویم زهیر شویم، باز در او وقت چی خواد کردیم؟ حالا مردمای او دوران خو تا به امروز که یک ذره تر تازه هستن، باز گپ که بزنی میگه ما روغن زرد خوردیم. ما چی بگوییم؟ اگه یک وقت از ما کس پرسان میکنه که چی خوردیم در جوانی، بگوییم اونمو روغنایی را خوردیم که بیادر هیچ نمیفهمیدیم که از چی جرم شد. به هر صورتش من به ولسوالی بگرامی هستم. ولسوالی بگرامی یک ولسوالی بسیار زیاد کلان است در سطح مرکز کشور ما. اینی قیل نیل که من هستم، باش حالا براتون بگم که من در کجا هستم. اونو کوره که میبینین او کوی بینیسار است. شما تصویرش میبینین و اینجا دیگه اینمیجا میشنه. اینمی قسمت او کوره که میبینین او کوی تخت زنبورکشا میگن. او طرفش باز ناحیه اول و کابل قدیم است. و اونو سمت که شما تصویرش میبینین سمت شیوکی و همین منطقه ها میشه. در زمانهای قدیم باور بکنین که حتی از شوخی یگان وقت میگفتن که یگان تارک پرسان میکردی که کجاستی یا من کجا بیام، میگفت که بیا در قلعه بغلک. بسیار برای ما جالب است نه که این قلعه بغلک براستی هم که یک قلعه بوده و بدر یک قریه است که به نام قریه بغلک میگن یا قلعه بغلک میگن. اما ما امروز آمدیم در اینمی قریه، میخوایم که ما و شما یک جای با اینمی قریه بغلک یا قلعه بغلک یک جای آشنا شیم. تصویرهای خوبم براتان می داشته باشیم و ای که این قریه 1001 رقم گپ داره. چقدر مردم در اینجا زندگی میکنه، چقدرشان مصروف کاربار دهقانی هستن، چرا قلعه بغلک میگن، اینمی گپ ها را کلش امروز در اینمی گزارش بر شما به تصویر میکشیم. ببینین که در مرکز هم بعض جاهایی است که نامش هم جالب است و در پهلویش گپای دیگه هم داره، زندگی های متفاوت است. تا حد امکان میخوایم بر شما به تصویر بکشیم. ما متوسطایی که در پایین میشم، شما آنچی میبینید را ببینید که در این گزارش ما چی داریم. ما برم امیال تاشم ها میگه باش که تصویری ببینن یک جای میبینن. همون که یگان تا میگفت کریاب هستی؟ کریاب هستم. گسترش پیدا کرده که یک قسمت به نام قلعه بغلک که اول یک قلعه جور شده. قریه بغلک 150 سال است؟ بله. نام خدا یک رقم اما تو میپرتیش ملاقش میتی و درس اوه بشکت است که اینا لاین مرد من گفتم چی کردی خدا راستی؟ قاضیا هنگام قضاوت سوی چشمانش بنگر، قاضیا هنگام قضاوت سوی چشمانش بنگر، جرم من بالاست یا زیبایی چشمان او. مرتبالی خوشم آمده دیده باش که مردم هم نام به خدا خبر شدن اما تو در جن بست آمدن. اما تو میگه نه؟ السلام علیکم.
این منطقه ما دیدیم السلام تان علیکم. بسیار خوش صحت خوب است؟ آمدین. خوب است، بخیر هستی؟ صحتت خوب است. جان جور است. بخیر هستی، خیرتی است انشالله. ولات نفسایتان سوختم. این حال شما را دیدم سر خودم شکر کشیدم. حفیجان در بالا کوب بودیم ما هم دیگه از پایین گفتیم بیا که بریم پیش حفیجان. خب حفیجان آمده بسیار خوش آمدی. در قریه ما صفا آمدین. آوردی. بخیر باشین، زنده باشین. بچه این طرف اگه بیاین رویتان اوسو باشه که تصویرتان بیا. بخیر باشین. بسیار خوش هستم که میبینیم تو. همچنان به خدا از اون پایین دیدیم که گفت حفیجان در بالا آمده. ما هم دیگه بچه دکتر صاحب بیا گفتیم بیا که میریم. ای شما پیش را حفیظ در جان، کو حفیظ جان دیدیم میریم. که حفیظ جان آمده و دیدنتان آمدیم. خوش پیش از شدیم. اینکه ما را بفهمین که ما هستم نگفتین که کیست که جرأت آه داره که به می خاطر هم آمدیم حفیظ دیدیم جان که اگه با متوجه باش یک دو سه اشپلاق از اون پایین کردم صدا کردم که مو کیزم بالا گفت که حفیظ جان است به خاطر خودت بالا آمدی. کال کد کدام چیزی نزدی. نه خدا نکنه دیگه. خنگ تام پر نزدی. نه خدا نکنه حفیظ جان. نه چشم قریه بازم می صفا باشه. آوردی. خوش خوش آمدی آمدید. همراه هم همراهتان دوستایتان. با عزت باشین. یعنی می هفته از اونموز تابیدم اگم منطقه شما گرم است. من دمی چند روز از گرم نمیم. آدمی که بالا شدیم یا ما گرم آمدیم. چرا؟ نه فیجانی در بغل کوز تک آه. نه در بغل کوز قریم و گرم است بچه دکتر صاحب اون ترسانی دام آمدی بالا شدی در کو هوا خو یخ چی در گرمی میکنید دیگه طبعا. بسیار خوش آمدین. خوش شده آمدی برنامه تان که در این قریه ما آمدین. با عزت بچه باشین. دکتر صاحب که تفیجان اگه پایان بریم که دوستا و امری سفیدای ما شما در قدامت از این قریه در تاریخ از این قریه براتون والله ما بگویم خواهم- در میمانوازی از این قریه براتون بله بله بله. گفتنی های داره براتون بگویم نکنه اینمی ما آمدیم که این بغلک پیدا کنیم. که این بغلک در کجاست؟ بغلک میفهم چرا میگه خانه بچه دکتر در بغل کوز از همین خاطر اصلا این خو به اصطلاح ایره ولایتی ولیا میگن. خب اصل ولایتی میگه. بله بله ولایتی است. بادی منطقه ما که است ولایتی ولیا گفته میشه و سابق که بود آدمی مردمای قریه ما که بود اینجا که یگان دوستا پرسانش میکرد که خانه در کجاست با دو بغل کو میگو بغلک خب. دو بغلک به می خاطر نه بچه بغلک دکتر صاحب میگن. مشهور بچه دکتر شما گفتین ما هم بچه دکتر بچه صاحب دکتر گفتیم صاحب. اصلا نام یکی داره. از ولی نام ما فریدون است. جان. بله. همیشه این حال یک چیز دیگه است. این رقم فریدون جان گفت از یگام توی پرسان کنیم که دست و پایش تو بلرزه که باز یگام تو بگوی والا یا سن سال یا چقدر است. بله بله داره مکمی جا منتظر تان از در پایین که بریم چیزی که تاریخ می قریه ما می باشه برتان روشن میکنیم. یک ذره پیر زهیر هستم بیاین که نمیشه این نه، رقمی خدا. سر کمر استاد هستم که نفت. ملک صاحب های از این قریه آمده اونجا منتظرتان است به خاطر شما به میمانوازی اومده بیایم بخیر. خیر ببینین بچه‌ها این کلان محبت شما سعی که نام خدا که جوان و نوجوان نه نام آمده. خدا کلگی حفیظ جان قربان برنامه سرت. تقریب با عزت باشی. از این معلوم میشه که ما را دیگه اینمی برنامه ما را اینجا مردم میبینه تعقیب ولی میکنه. تقریب میکنه یقدر گولایی داره اینجا هم که بیخی از یک گولایی خلاص میشی در دیگه گولایی. راستی که بغلک زیاد داره بچه. این خانه خدا ندید چقدر وقت میشه و در این کیا زندگی میکردن. یعنی امی عمرم دیگه امی زیاد که آدم عمر بکنه 60 70 80 یک هم تا 90 100. خدا نال کجا هستن زنده هستن نیستن. اگر زنده هستن خدا اونو دراز نصیبشان بکنه. اگر فوت کردن خدا مغفرتشان کنه. از این دیوارای تخصه‌ای و ایت یک بلند منزل 3 منزله بگوییم 4 منزله بگوییم در این قسمت که چقدر مقبول است. یعنی در پالوی دیوارای خامه اینه تو خانه هم آباد شده. ایتو نیست که بیخی کلش خامه باشه. اینجا دیگه نام خدا یک ذره بیر بارک است. و چیزی دیگه را که من میبینم اینی دیوارا را که آدم میبینه اینی رقم خودش پیام داره نه که یک زمان در اینجا مردم زندگی میکرده دیگه یا اولی بوده یا خانه بوده که آل نیست
و یکی دم قریجات که آدم میره یک رقم تو یک بویک کاگل میگن چی میگن بوی انت یک بویک خوشایند است واقعیتش. خوب است که اونجا مردم خو او یک دانه دکانک هم اینجا هست. بس کنیم دی دکانک چی است. خیر اگر مرا نداشتی دکان داشته باش. دی دکان یک جلبی رو اونجا ببینم یک پاپور است. دکان هم کانتینریز دیگه چیز نیست. صاحب دکان اگر بی بود باز کتش قسم میکردیم. نام خدا برو شکر کیجه یک پای پاو خو معلوم میشه. بچه جور هستی؟ شما اون بچه پیشتر نیستی کجا بودی؟ ما گفتم که کجا رفتی یک دفعه یا خوب هستی؟ جور هستی؟ آی نام خدا این ایجا کلگی پشت آمده خوب هستی؟ نام خدا و علیکم سلام خوب هستی؟ آی نام خدا نامه که چیست؟ اسما تو پشت آمدی؟ خال در خانه تا نبود؟ نه خوب بمبا نداری؟ نه نلام نداری؟ نه حالا پشت او تر رای میکنن؟ مادرم گفت خب مادرت گفت؟ ول بیادرک نداری که پشت او بیای؟ او خواب بود تو سعی که تو در جان تو زده ها؟ تو را دیگه پشت او رایی کرده نه؟ خب میگفتی بخی برو پشت او نگفتی؟ گفتی خب باز تو را رایی کرده نه؟ حالا کو که بشکا آوردی یا سطل؟ اونا امی دوتا؟ حالا بازورت میکشه که رو ببری یا نیست؟ آی نام خدا بیشک تا آفرین. این سعی کنین یگام تا میگه که همین دخترکا نمیتونه و نه بشی در جایت بشی دختر هستی نه نام خدا یک ذره انگیزه بتین جرأت بتین. نام خدا چقدر با غیرت دختر است که پشت هوا آمده. اما تو نیست؟ ها؟ نام خدا آفرین بگم اما ترس. حالا تو مکتب هم میری؟ نه خواهرم میره خارت میره یا خوارکت؟ خواهرم میره او خار است یا خواهر؟ خواهر نه خواهر بگو خب آفرین نام خدا. مال ما ببرم خانه تا نزدیک از خیبی مکدت ببرم صحیح؟ نبرم خود برده میتونی؟ آفرین بیشکت است نام خدا. بگی این خوب است که همیشه یک نل از کاکا سلام علیکم جور هستی؟ بخیر است خیرتی انشاءالله بخیر هستی؟ اول اینی را بگو تو که اینی هوا کدام تا جور کرده یا سابق بود اینجا ای ذخیره و چرا از سابق هم بود یک چا بود چای دولچه یکی بود کش میکردن می بردن از جوی هم خوردمش اینجا هم خوردمش حالا جوی نیست او خلاص شده بازی چهار یک دوست خدا بیاجی به نام شریفه صدقی به نام از خدا قبول کنه عزت برای این اولاد مردم ما خدا خیری بده خدا که خوبی کنه این تازه ای کار کرده یک 5-6 ماه یک سال میشه این نفسایی که صدقه جاریه است بله این مقدر مردم کی جاس نمی یا میبره نمی کتا گپ است نمی تانکیار هم خریدن سر چی ماندن در سر با ماجد ماند نام خدا ولو دیگه زیاد شدم رو الحمدلله حال خدا. حکم چند سال است همیشه زندگی می؟ ما 82 سال خواهی عمر من پیش از اگه 82 سال یا 84 سال عمر بابیم بود. نام خدا 82 سال. بله من میگم خدا کنه که بیخی 1000 ساله شوی. زنده باشی خدا نگه سلامت باشی. هست بودم اینجا شد. هست بودم اینجا صاحب. ولی مسجد نو است. مسجد ما صغیر بود وقتی که اولاد زیاد شد نام خدا پس مسجد گرفتن ترمیم میکنن جور کردن دیگه حال اولاد خدا آباد داشته باشه. در این مسجد مال جای نمیشه. مسجد چند ساله مسجد است؟ این مسجد تقریبا 3 سال 4 سال میشه دیگه. نو جور شد. بله. سابقه دیگه شاید از 100 ام بالا. بله. نظر به سن سالت که قسم میکنی. یا با تو قصه کردن. 180 بابیم بود. 84 85 بابیم بود. این 82 سال خودم است. در عمر باور هستی دیدی؟ صاحب خدا بفهم کار بیشکت است. این کلش زور روغنای زرد است. روغن زرد است. تو با قوت گپ میزنی. پیش آقا مردم صاحب پیش مردم بسیار خوراک خوب داشت پوشاک خوب داشت. حالا نمیتونه صاحب حالا باشه جانتان با ما خیلی چیز نموندی.
بخیر خدا باشی. شما را زنده داشته باشه. خدا کمتان نکنه. آرام داشته باشید. بخیر باشی. بخیر باشی. بیای بسیار بری زیاد. قدیما نان هم بخورین، چای هم بخورین، بسیار زیاد تشکر. دامتان هم راست کنین. قربان در این منطقه هم یک جای است به خاطر آوردن. نه دیگه جای هست اونجا هست، بمبش خراب شد، چه رقم شده، یکی در میدانی است، یکی در اینجاست. خلاص نام خدا بشه. باز او شور است، شیرین است. نه اوش خوب است، نه شورت نشین برم خوردن تیز دیگه. رفتم با ما. الحمدلله قربانش. خدا کمت نکنه. نمی که دیما. با عزت باشی، میریم که بغلک پیدا کنیم. باز گپ میزنیم. خداحافظ. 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 خداحافظتان. او بدر سعی کتول یک چیز دیگه از مسابقه هم یک بشکرم بردن نمیتونستیم. حال نفر این تو 5 بشکره یک جایی دم میاره در کراچی. این کس چه رقم؟ بابا تو برده میتونی را؟ ها؟ تو خود چی که بیادر کلان تو هم برده نمیتون. دیگه تا سیدید ما گفتن که امام انسان هستم 40 سال خدمت کردم دیگه قربان سر چند سال زندگی می‌کنی؟ جان چند سال؟ اینجا تولد من دمیجه شده شک فکر زد تولد من دمیجه شده فکر زد ما بر بگم بیا که یک دقیقه فکر میکنم که نمی رشادم از پشت ما آمده رئیس کمره روشن است. بیا اینجا دور بخوریم. اینجا جای ما صحیح است. ها؟ سیاه تاریخ خو نیستیم. خواهی یا خواهندی والای همیشه کیست. بچه موسو ساعتی هم بچه هم نوساس نکن قربان سرت. گفتن بنام مدیر صاحب مشهور هستی. بله یک معرفی خوشویم. خاک فقیر محمد چی فقیر؟ خاک فقیر محمد خاک فقیر محمد. هم خاکسار هم فقیر محمد کریاب کریاب. فقیر محمد کریاب کریاب. آه همون که یگام تا میگفت کریاب است. کریاب هستم بوده بودیم چه اصلا. رقمی بود هم کریاب. کریاب و فقیر هر دوش بیادر هستند یک نام است در مجموع که اگر مثلا مثال به تیشه فقیر کریاب هر دوش یک معنی داره یکی میگه کریاب هستم میگه فقیر هستم در بدر هستم کریاب هم در بدر است کریاب در بدری رو میگه. در بدری یعنی در گرفتیم. در گرفتیم بیشه که تاز والا میسه تا خوش نگاه کن. تا ما خوش رومش بالا کلا قطع شویش چی گوش کن کنی؟ قربان شم افی جان کتی مرد خدا راستی من خاک پای مرد هستم با خدا مرد سر من لقد کنه من خوش هستم به اینکه غیرت مردی داره نامرد فقط این کوپی سرش برات میزنم مرد خو هیچ کس خوش نمیاد. بس خلاص اگه نامرد تو در کوپیش میزنی یگام تا میگه بیادر زنده زار گم شود. با خدا است که در طول ام قدر سالی که ما به دنیا آمدیم ات گشت گذار وطنی که مردم ازش پرسان کنه اولش بگیره متکاس نه این مرداست که آمده اول ما مردم میگیره یک دوشنگ و مردم یک شنگ ما میای. چطور تو خود نره کلسی والا که آمدی در کوچه مردم میگردی ما خدمتگار هستیم سر جان والا تو عمل کن نه از ما همیشه خواهش بوده این وطن این مردم را که میبینی خدا از کل بیچاره و مسکین و در بدر خاک بسر است قربانت یک چیز از خدا خاک بسر نکنه به میشام شکر بکشیم فعلا. مدیر صاحب جان اونجا هم یک کرسیه که بسیار مقبول معلوم میشه. اینا میره چی میگفتن؟ سراچه میگفتن. سراچه میگفتن. سراچه میگن سر آچه. سر آچه اونو سراچه نه که دالدار است و غرفه‌دار است. نه این سراچه میگن این سراچه. بالا بشی بالا ببی بالا بشی بالا را بخی میشیشتن. دیگه خواهی میجا جای مامور مادینوس بودک خدا غریق رحمتش کنه دو بچهای دو زمینا رفتن چی کاره بود؟ ها اما مدیر بودک مدیریت کرده. مدیریت کرد بودک خب حتما دولت کار کردی دیگه. طبعا دیگه 42 سال خو کار کردیم نام خود تقاعد کرد. تقاعد کردیم که دقیقه ما نیست تقاعد یارم نه. نمیشه کسی همون قسم رو بتن. والا حق ماست والا شیر مادر واره پیسه ماست اینی میخوام بسیار سابقه است. یکی دوم ای که آلیجا بغلک زیاد دیگه. من بغلک دیدم تا بالا. بغلک این منطقه اصلا به نام ولایتی است. فکر چات این ولایتی اولیار به نام قلعه بغلک مانده. کلش یک منطقه است به نام ولایتی. اینا در مغل کوکو جوری کردن بازی قلعه بغلک نام مانده. انا مده اینی میگه. اینی مانده. بودم گپ دیگه نه. بابام نانک سرش ماند بچه و دختر خواستم میکنه سر قلعه بغلک. این قاضی خانه چقدر وقت شده؟ والا فکر میکنم 150 سال خاطر شده. حالا یعنی قریه بغلک 150 سال است؟ بله. یازو پیشم بود. پیشم بوده. خب ما به نظر خود که میگیم دیدیم
150 سال امی خانه قدامت داره. موی صاحب خوش شدم از دیدن. قربان. یکم تو مایده بریم. خوشم آمد والا میگه پای. قربان این تو شم. تر تازه خدا نگاه کن. والا گمش تر گپ تازه می است. سر سفید ریش سفید خو نیست که. نه والا است دل زنده است والا که منطقه هم بس نمکس باشه و مرد خدا هر دوسن دوسا ای دم. یا بخیر. این حالا که من از این کسی برم یا از ما میگریزد. مگم یک چیز است که نسبت به شهر و نسبت به منطقه ما اینجا را اطراف نمیگیم. خب منطقه کمک از شهر دورتر است. یا بسیار با جرأت هستند. یا از خانه که میبراین یعنی تو میاین فکر کو که یک 2-3 کیلومتر راه میکنن میاین یا تا بازار یا تا نانوایی یا خمیر میارن. منطقه اولادای ما که میبراین نه باید 3 نفر عسکر کت از او برای تا که پس میای خانه. سلام. خوب هستین؟ جور هستین؟ آی نام خدا خمیر آوردین؟ نام خدا این کالا چقدر مقبول است؟ کی جور کرده برات؟ مادرم آفرین است. سر کی جور کرده؟ از مادرم آفرین اینا مادرایتان چقدر با سلیقه است به خدا قبی کالای مقبول جور کرده. حال بدلت هست؟ خب گوشواره کای مقبول هم داره. تو هم داری مگم؟ این از زیر موی معلوم نمیشه. نام خدا آفرین. بیا دیگه ما قباس از که باز زیاد یک رقم تو خدا. این نمیشه یک رفیق ماست و یک چیز دیگه که اینمی داشوانی هم کار ساده نیست. خیلی خاطره داره ما شما کل ما. مگم اینجا چی آوردی بیادر جان؟ خمیر آوردی؟ حالا خمیر آوردن سر توست؟ حفیظ جان خوب است. جور هستی؟ جور است، آرامی است. بخیر هستی؟ بخیر میبینمت. والا در شهر بسیار میپالیدمت نمیافتمت. در قریه ما آمدی. در قریه ما آمدی. نه تو جا میگردی ما در قریه تا آمدیم. تشکر، زنده باشی، بخیر آمدی. حالا خمیر آوردن سر توست؟ والا امروز آوردیم دیگه، در کار مصروف بودیم، از کار اومده میره گرفته. همه تو آمدیم این طرف. بیادر تقدر خمیر برده داشت همه پیسه هم از بغلش زده به حساب. والا ما را خود که 25 ناله باشه 25 روپیه میتن. ما باز خوش میشیدیم که کلچه پیدا شد. چی حال داری جان؟ از یک نان یک چیز به ما بانه. سلامت باشی قربان جان. سرت. تشکر. بخیر چی پخته کرده چاش خانه؟ والا میبرم تمام تو خانه چی میار پخته چی که کرده بود. گمش که بگو. خبرش خونه دارم به خاطر گفتم از کار بالا رفتم دیگه، هر چی که بود نوش جانتان. اما تو والا میری بخیر باشی. برو که از کار نمانی. دیگه کمان. برو که از کار نمانی. ما کته اینمی لالا گپ بزنم. چاشت بخیر، صبح بخیر. تو باش که اینجا بیایم اجازه است؟ صاحب اجازه است. بیا تو که انت کلا جنگی هم کنیم. بخیر هستی؟ خوب هستی؟ اورور جور هستی؟ جان جور است. اورور میگی؟ اینم اورور گفتن صحیحه. بیادر ها؟ بیشک خوب نه. هم اورور هم بیادر هر دوش یکیز دیگه. 2.15 یک سی میشه. 15 است. آها. یک سیز یک چل. یک چل. خب بیشک نه یک سی میشه و سلام. خب شوخی میکنه. سر جبهش میگیره. قربان سرت نام تو به ما بگو. نام من فیصل هستم از بگرامی. فیصل جان از بگرامی. بیشک تسوالا شایدی هم از حق آمد. نام خدا یک رقم اما تو میپرتیش ملاقش میتی بیادر اوه بیشک تس که اینا لاین مرد من گفتم چی کردی خدا راستی باشه نگی تو سرچپا ایره تو کاش میکنی که ما ترسیده بودم که مرا کدام سوتا نخوره. یک چیز دیگه که تو سرچپا مندازیش با سر راسته پس میکشیش. نه سرچپا نمیندازیم، سرم راسته مندازی سرم راسته میکشی. من گفتم تو مندازیش باز پس به این پالیش میکنی. نه نام خدا تو ملاقش میتی. حالا گاز از چوب والا بچه شقه خاطره داریم از می داشت. چند سال است که داشت داری؟ 4 سال شده. 4 سال. چیز میز پیدا کردی نه؟ نه یا روزگم میکنی؟ روز مقصد بچلان. چونگی میگن چی میگن؟ چونگی میگیری یا تو ساده؟ همون ساده پخته کرده میریم برای مردم. باز پیسه میتن؟ پیسه میدن. نه چند؟ دانه 5 روپیه. دانه 5 روپیه. دانه 5 روپیه. پیسه چوب میبره. پیسه چوب میبره. چوبیست نه؟ چوبی است. وعلیکم خوب هستی جور هستی؟ اوه آفرین نام خدا اینی را میگن محبت. خب هر صورت خوش شدم لالا فیصل.
ما هم خوش شدم از از دیدنت. خیر بینم. خوش آرام باشی. چیز یک بردم قربان تمنان بکش سعی کن یک ایرگا متر کنیم چند متر میه مایم سرخ نشده. اوه داغ بود. بسیار داغ نان میخوری ها بتمت کدام تا نان یا نه میبری خانه کدام از خمیر شما خمیر نوردی آوردیم کوکی تابال پخته نشده سنگاپای نورده خب تو نوردی بیشک والا ما دلم شده لقمه بخورم خال از صاحبش که میگن چی نه باز چی نشه نه نه هست اگه اینجا از مثل بیادر ورزی کلش هست. بیشک تو بیار کامل باش که یک دانه رو بر تندوری پیشتر انداختم. بعد رقم آوایش آمده یک دانه رو بر تندوری انداختیم مگه نمیتیم ده. اوی ده تندوری پخته کردی این تندوری است. بیشکت والا بلندش کن انتو اوه سعی کنین نان همون طرف سعی کن که یک عکس مورم بگیره خوش باشی فیصل جان بخیر باشی رفتم بیادر رفتم قربان سر بخیر باشی بخیر باشی پیش ما آمدی برو تو طرف کامرا برو اونجا برو دم داخل کامرا یک دست بزن اونجا یک دسته بزن برو بخیر بری ما در هر جای مفتاده میخستیم مال خود گفتم امور خود بلند کنم برش اینجا هم بازار اینمی قلعه بغلک است دکانکایی که امو پیاز بانجان رومی و نمودای آشپزخانه هم هست یکان چیزکای دیگه هم اینجا اما تا دکان کم از اینجا این دیره چه رقمی است جور بخیر والا این مردم ما بسیار محبتی دیدم اما تو سلام علیکم ماجد صاحب سلام علیکم حفیظ جان قند اینم تو یک سلامی برات الحمدلله الهی شکر از خدا راضی خدا هستیم کمت نکنه که شما و جوانا وطن ما شکر بس تو خورد وطن نیست قربانشون که ما سرش تو خورد فکر کنیم بشکر همراهان در یک کلبه ویرانه ما قریه ولایتی ولیا ولسوالی بگرامی ولایت کابل در دایره کره زمین افغانستان بالا میریم دیگه بالا رو نمیگیم قربانشون خراسان زمین همه شکر کلنگی هست نام خدا همش یقین کو انسانات خو مگم یقین کو شعورشان و عزت و حرمت و گپ و سخن تا بالاشون شکر بالا هست به خاطر از این است که ما شما شکر تو ثبوت داریم میتونه یک چیز میگه هفته و اندو انگشت پت نمیشه نمیشه میشه که تا وطنی بشینیم بیشی که ما هم یک رقم مانده شدیم صحیح جایم نام خدا خوش شدم از دیدنت سلامت دیگه کلگی جور است بخیر باشی خوش آمدی به قریه قلعه بغلک و یک خوش آمدید خاص میگم به تمامتان خوب شد که آمدین از این قریه سابقه ما یک دیدن کردین خوش آمدید میگم تان خیر مقدم خدا کمتان نکنه فکر میکنم جدا از آجی صاحب اینی دیره را که دیدم دیگه این مردمای فیسبوکی و اینستاگرامی و اینمی بچه‌ای که دیگه خدا رساندن دیگه نام خدا تو نیست که در قلعه بغلک بدر بچه‌ها نرساندن خدا کلگی نام خدا تحصیل کرده دیگه بله یک کلگی تحصیل کرده خو یک مشکلی است که کمک اقتصاد مردم از این قلعه بغلک کم ضعیف است با او خاطر دیگه از تحصیل کم بازشان باز موندن از کلگی ضعیف شده دیگه به می خاطر ما باز مانده خود از می خاطر یک ذره مشکلات هست ان شاء الله بخیر ان شاء الله ان شاء الله توکل نکنم بسیار تشکر بیایم که اعضای صاحب یک چیز پرسان کنم راستی حتما از امیج هست بود شده دیگه از خودتون قربان شما از کسی میگن که از آبا و اجداد شکر خودشان که میبینن یک بدگه استخوان و خون هستن این قریم و قدامت تاریخی بسیار بالا است بسیار بالا این حالا یک چیز دیگه را بگم در این قریه مردم زیاد زمیندار است یا دشار کار میکنن چرا قوی گپ است حقیقتی است قربانشون که زمینداری که میبینیم شان خداوند در کابل ما بسیار کم شده خب
چرا مردم ضرورت خانه برشان پیدا شده کل خانه آباد کردن. یعنی سابق بوده؟ سابق داشت قربان شما، زمین داشتیم. این همین دمروز که سعی میکنیم امروز یک شارک جل به نام میرویس جور شده که جلکار هستن. یا حال شان خدا اگر پیش امارت تیر شده باشی به رشوت و به پیسه و تا بالا، خب از پیش خدا تیر نمیشه کسی. این دنیا امتحان است. ببین که افغانستان ما شما که من پیشتر گفتم تاریخ هست، تاریخ داره قربان شما که هر سالش، هر قرنش، هر ماه، هر روزش. امروز من که فکر میکنم روز اول اقرب باشه. بله. امروز اول اقرب است که ما شما در این محفل قرار داریم، گریبان میگیریم، شکر میکشیم که شما جوانا وقت زمینه مساعد شد که آمدین اینمی از تاریخ وطن یک چیز برای ما وظیفه نام خدا. وظیفه ما. من یعنی گفتم که سابقا مردم زمیندار بود، دهقانی میکرد، گاو مال دارن ندارن، لبنیات و ماست و چکه و پنیر و قیماق. سابقش قربان شما. سابق اینجا ما مردم زمین للمی کار داشتیم که او را قیس حسن غصب کرده، دیگه امارت جوابش پیش خدا و رسول میته بخیر باشه. چرا مردم تکسای مالیه داره. اینمیتره کوبندای ما کس ما علفچر تکس داریم قربانی شما. تکس مالیدی دارید علفچر خود. یک کسی که علفچر امارت خدا آباد داشته باشه، طرف سمت غرب ما علفچر داشتن، خانه مردم ویران شد که بیادر علفچر ما بسم الله برین که میرین که هر طرف که میرین دیگه. دمی دوره یقین که اینم یک چیز است. شکر زمین داشتیم، علفچر داشتیم، زمین عوی داشتیم، شکر آبا و اجداد همه چیز ما فضیلتان خداوند تاریخ داشته که شما مرد آورده اینجا امروز ما صحبت داریم. بسیار خوش شدم، بسیار خوش شدم. فقط همه خبرت گرفتم، من رفتم با امان خدا امی جمعتان جمع باشه. جانم امی جان قن شکر تو اگر پنیر نداریم یقین که ماست پیدا میشه، دوغم پیدا میشه، شکر بولانیام پیدا میشه، همه چیز شکر خدا بی قدر پیدا میشه. شاد کنی بود حالا من نمیگم به خاطر خود. نه که بتونیش خدا نخواسته که ما پیش ما بیج. خوش شدم. نام سلامت. بسیار تشکر. نام خدا. با عزت. نه حالا ما شما را کجا بانم؟ ادامه گزارش ما مانده، ببینیم که تا کجا میره. ببینیم تا جایی که میرسین. فرایدون کجا شدی؟ تو باش که شاعرم ببینیم. این همه چیز نام خدا. افی جان کجا شاعر ما؟ بیا تو بدر نه که ما یار زنده صحبت وقتی به ما اجازه است. مزمو خاطر که خودت میگم که میری سفیدای ما را زیاد گپ نزنم، کم حوصله و بی حوصله نباشن، از سر من قار نشن. باش دیگه میگه بگو. خواهش میکنم قربان سرت. برو با عزت. من شورش نواستم. نام محمد تمیز. یعنی شنونده. با عزت بش. خدا کم. خاک پایتان. خواهش میکنم. بادار هستی. السلام علیکم. بخیر. شاعر قریه قلعه بغلک بگویم دیگه. اول نام تبر ما بگو. نام منیر احمد است. رسولی تخلص میکنیم. یک شعر داشتم بر عاشقا. والا گپ خراب است. اینمی گپ که سرم یا عاشق بازی یا میرسه، من یک متر باید دور استاد شم. صحیح است؟ خاطر کمی عزم شعرت عاشقا بسیار سخت است. ما عاشق نیستیم، خواهمت یک دمو وصف است. بله. خودت خوب نه دل ما جمع باشه. دلتان جمع. خدای دشمنت عاشق نسازه. سر از او سفید میشه. بله. من شوخی میکنم دیگه امرایت. خوب میفهمی دیگه آن گزارشای ما رو مهربانی کامرا و ما یک تلویزیون آریانا در خدمت. قاضیا هنگام قضاوت سوی چشمانش بنگر. قاضیا هنگام قضاوت سوی چشمانش بنگر. جرم من بالاست یا زیبایی چشمان او. عجب نازهای حیرت انگیز میکند این یار ما، یا که ما را ساده دیده است یا که خود نازدانه است. یا که ما را دیوانه دیده است یا خودش نازدانه است. بله. بسیار تشکر. با امان خدا رفتیم. خدا حافظتان. خدا حافظ. تشکر از محبت همتان بچه‌ها. با امان خدا. میشک بالا. ما اما تو
آهسته آهسته قصه کده آمدم در یک قسمت جایی که اینجا کار جریان داره. شکر خدا سر قدر دیوارای پخسایی و این خانه گلی سابقه و چپه شدگی و ریختگی این حالا خوب است که این جویام جور شد و کزی بعد زمستان هم میشه در این قریه قلای بغلک. دوستا و رفیقا اینجا کلگی است منتها در پالیم ملک صاحب همی قریه است. بیاییم که با ملک صاحب یک معرفی شویم. ملک صاحب این کامره تلویزیون آریانا در خدمتت است. زنده و سلامت. در قدم اول توفیق حضرت جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم که السلام علیکم و رحمت الله خدمت تمام بینندگان و خوش آمدید میگم شما را که به اینجا تشریف آوردین در این راه دور. شما بخیر و سلامت باشین که اول از ما گرفتین. ما دیگه قصه کردم تا آمدیم تا اینجا. این حالا ای که ما چه قصه کردیم با کیا مصاحبه کردیم این را خب بینندای ما دیدن. بله. خودت نبودی؟ نه. این حال از اینجا از خودت میشنیم که به خاطر قریه قلای بغلک خودت چی گفتنی داری که از خودت هم میخوایم بشنویم و در کل مشکلات که بسیار زیاد مهم است میخوایم بشنویم که باز به اونم هم رسیدگی شه. تشکر. زنده و سلامت. ملک محمد سعید هستم، ملک قریه ولایتی اولیا و نوآباد و اصلا ولایتی اولیا شاید درباره ولایتی دوستای ما گفته باشه براتون، اما یک چیز من روشنی میندازم که 300 سال یا بسیار قدامت پیش که از بزرگان ما شنیدیم که ولایتی زنبیلکشا و زنبیلکشا که در تخت شاه حکمرانی داشتن و قریه ما را چیش بوده ولایتش بوده که عزیزه همو با اون نام ولایتی مشهور شده و ولایتی اصلا در پایان بوده و وقتی که نفوس ما اضافه تر شده گسترش پیدا کرده که یک قسمت به نام قلعه بغلک که اول یک قلعه جور شده باز مردم گفته قلعه بغلک کو که قلعه بغلک مشهور شد. بله به مشهور شده و ولایتی اولیا در چیز دولت هم ثبت است و قلعه بغلک هم که فضل الهی تا فعلا نفوسش در حدود 2,500 نفر که از پوزه سیابینی شروع میشه تا شهرک میرویس امتداد داره و در اینجا ما دو ملک هستیم فضل الهی که مثل برادروار هم با مفکوره هم یکی دیگه خود کار میکنیم و با سازی را که فضل خدا با بسیار تلاشایی که ما کردیم چند قبل یک جای جور کردیم که او در بالای سر قبرستانی هم استاد میشد با کمک ملک صاحب مسعود و مؤسسه آمده بود بعد از این کمک های خیری است که از دوستا و برادرها و یک تعداد چیز که این جای به امتداد 200 متر که کوچه بخی کس تیر شده نمیتونه تا جنازه خود ما تیر کردن نمیتونستیم. بسیار مشکل بود. بسیار مشکل. مشکل. خوب است که سهولت آمده این سر از این هم باز شاید یک چیز پنجره مجری اگه بودجه مامان پنجره میگیریم یگان قسمتایی که موتر از هرش تیر یعنی موتر رو باشه. بله عبور کنه. یعنی که مشکلات شکر خدا نیست دیگه اینجا فقط مشکل همین کوچه است که ذره پخته شود. دمی وقت جمهوریت ما وکیل پارلمان داشتیم نه کس اینجا توجه داشته و بیخی قریه ما فضل خدا کلینیک داریم مکتب داریم که اون بسای تلاش خدا بیامرز که اندیوال صمیمی بود اما سید داوود آقا ملک صاحب شیراز هم توجه داشت که ما همین مکتب و که تجریب زمین مکتب جور کردیم کلینیک جور کردیم. فضل الهی از مکتب و کلینیک و مسجد جامع ما بیغم هستیم که کل ولس ما در پشت ما استاد شده در مقابل مافیای زمین که ما از ولس ما خوب ولس قهرمان است خداوندگان اتفاق داد نصیب ما کنه با سازی ها شده یک ما سرکای ما در مجموع خراب است که بیخی توجه شاروال صاحب توجه ولسوال صاحب بگرامی را که ولسوال صاحب توجه کرده که یک پروژه که خورده بر ما داده ممنون احسانش و از بزرگای ما از وزیر صاحب انکشاف دهات و از دیگه بزرگای ما از امارت اسلامی که فضل خدا امنیت تامین است شکر ما کل مردم ما شکر میکشه و ما یگانه آرزویی که داریم که این سرک ما پخته شود عمومی کوچه های ما از خود سرک کابل لوگر بله هم جوار سرک کابل لوگر هستیم و داخل قریه ما بیخی حتی ما یگان چکر که کاپیسا میرم یک قریه را ملنگخیل میگه کو طرفش نورستان است همونجا ما پخته شده ما بسیار افسوس میکنم که ما در بین صدای ما در گوش رئیس الوزراء میرسه از اینجا که ما صدا کنیم اما ما مرکز کابل هستیم در بدر خاک بسر مردم ما مانده دیگه از آمدن شما که تا اینجا تشریف آوردین خیر مقدم میگم ایتان جهان سپاس خدا شما را عزت بده جوانای ما هستین و آینده وطن به دست شما جوان است با عزت باشین ما گفتن که اولین تلویزیونی است که در اینجا آمده خبر ما را گرفته من نمیفهم که مت هست نیزی شما بگین که بله میگه چیزی که بیان است میگه چاجات چی به بیان است این نفر است که شما اومدید اینجا این خیمام کتا کار کردیم دیگه خلاص صدای ما مردم مظلوم بیچاره در گوش مقامات میرسانیم خدا شما را اجر بده بخیر و سلامت باشید وظیفه ماست ملک صاحب چیزی گفتنی داشتم نه میخواستم پیشتر گفتیم ملک صاحب برادروار گفتی کار کردیم
باز هم اتفاق اتحاد ما همو وزنه برابر بیاید زنده باشید. گپ گفتنی از جان وکیل صاحب باشم. از ملک صاحب خوش شنیدیم که مشکلات قریه را گفت، می سرکای ما، می کوچای ما، کوچای فرعی ما خو بیخی وضعیتش خراب است. در جمهوریت هم نه کدام وکیل میشناختیم، نه کدام غیر صرف مسجد و مدرسه و کلینیک مکتب در او وقت که قبلگاه خودم بود سید داود ملک سید داود همینجا می کوشش میکنه که تدمی ریسفیدا و بزرگا و جوانا اونمو چی دار جور که فقط تنها اینم کوچای ما مونده که اینم کوچای ما پخته شود مشکلات مردم ما چی شود حل شود. تا دیگه دفعه که بخیر میایم ما متو پیاده نبیم که موتر تا اینجا بیایم مصاحبه کنیم. بخیر خوبی بخیر جور شد. زنده باشین. خیر ببینین. تشکر که شما تا اینجا را زحمت کشیدین که در قریه آمدین و ما بسیار از ایتان خوش شدیم. اولین تلویزیون بود که در طول 23 سال میشه که در قریه آمد و هم خود شما حافظ جان بودین. بسیار زیاد تشکر. آریانا و حافظ امیری در خدمت کل مردم. زنده باشین. تشکر. خوش شدیم. حافظ جان از تلویزیون آرانیا که اینجا آمده که امی مشکلات ما را به گوش مقامات برسانه. زنده باشی، سلامت باشین. تشکر از شما. بخیر سلامت، روز شما خوش. خوش آمدید. خوش آمدید. از فرایزون جان تشکر. قسمت هماهنگی گزارش بسیار تشکر. با امان خدا. رفتیم با امان. ما تشکر میکنم از همتان که همیشه گزارش های ما را تعقیب میکنیم. برای اولین بار گفتن بعد از 23 سال تقریبا در این قریه قلعه بغلک بگوییم که مربوط ولایتی اولیا میشه. در اینجا رسانه نامده بود و بعد از امی 23 سال اولین تلویزیونی که اینجا آمده تلویزیون آریانا این آمد و از اینجا گزارش تهیه کرد. بیادر کوچکتان کمی و کاستی را ببخشین. من تشکر میکنم از مردم این قلعه بغلک بگوییم که حالا مامیانش وطنی و تا که گشتیم بغلک داشت تا کمی گشتیم قصه کردیم کل گپ سر این بغلک بود و خداوند این مشکلات اینا را حل بسازه. هر چیزی تر کوچه هایشان هم پخته شود که تا دیگه دفعه میایم. و جالب بود که تا بال اینجا رسانه آمده بود. در پهلوی از اگر شما گزارش هم مکمل در تلویزیون نتونستین که ببینین، باز مکمل این گزارش شما میشه که از طریق چینل یوتیوب تلویزیون آریانا و افغان دیلی که او هم مربوط به تلویزیون آریانا میشه ببینین گزارش. کمی و کاستی را به بزرگواریتان ببخشین. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما شما.